ما اتباع اهل بیت باید پرچمدار همبستگی و همافزایی باشیم. از روز اول ما گفتیم تشکیل مجمع جهانی اهل بیت به معنای مقابله و دشمنی با غیر شیعه نیست، به معنای اون نیست. این معلوم باید باشه برای همه. شما میبینید جمهوری اسلامی از اول با افرادی که شیعه نیستن اما در این راه خوبی حرکت میکنن، راه درستی حرکت، با اینا همراهی کرده. در دنیای اسلام کی به مردم غزه و مردم فلسطین به قدر ایرانی ها، به قدر جمهوری اسلامی کمک کرد؟ کی؟ کشورهایی که با اونا از لحاظ مذهب مشترکاً 1/100 این کمک ها رو نکردن، لطمه هم گاهی زدن، ضربه هم گاهی زدن.